سلام. سلام به همه، سلام به شما. اه، ما همچنان داریم سلسله ویدیوهایی رو ضبط میکنیم در مورد اه، با موضوع Healing through Body، یعنی شفا از طریق بدن. آخرین سوالی که من دفعه پیش پرسیدم این بود که تکنیکی که شما ارائه دادین و قبلا هم من شنیده بودم ولی این اثر نکرده بود، ولی طوری که شما گفتین با نظمی که شما گفتین اثر کرد و من تقریبا مطمئن شدم که این تکنیک از طریق بدن صورت گرفته انجامش. و سوال اصلی من این بود که یعنی آخرین سوالی که پرسیدم این بود که چطور با بدن شفا صورت میگیره، هیلینگ صورت میگیره. هیلینگ همون شفاست نه؟ بله. هیلینگ صورت میگیره. بسیار عالی. اولا سلام مجدد میکنم و خب این سوال دیگه فکر میکنم نیازمند یه پاسخی طولانه تریه و من سعی میکنم خلاصش کنم. اه، ببینید، هیلینگ در واقع توسط ما صورت نمیگیره. هیلینگ ذات زندگی، یعنی خودش موجودات زنده قدرت اینو دارن که خودشون رو ترمیم کنن اگر آسیب به حدی باشه که براشون قابل ترمیم باشه. این ممکنه به توانایی فرد برگرده، ممکنه به قدرت ترمیمش برگرده، ممکنه هر چیزی که از حیات خودش میاد. ببینید، وقتی جایی در روی دست من زخم ایجاد میشه و این زخم رو من رسیدگی نمی کنم، در مورد بدن داره میگیم به عنوان اه، فیزیکی کاملا. مرکز تجربه ما از حیات. بیرون که من نمیدونم که این تو فقط تجربهش میتونم بکنم از درون. این حیات قدرت تجربه ترمیم خودش رو داره با یه شروطی، یه فضایی که وجود داره. در موجود انسانی از این خارج نیست. یعنی ما اگر یه جایی یه زخمی بوده بهش رسیدگی نکردیم، عفونت کرده، چرک کرده، حالا یک کیستی هم، یک چرکی هم بالاش تجمع پیدا کرده، این بغل ناخون بعضی موقع این شکلی میشه، یا عفونت های دیگه که جای هست. ما در مورد بدن چی کار میکنیم؟ اون چیزی که ما در پزشکی انجام میدیم این است که توی اون نقطه ما یک بافت مرده داریم که اسمش رو میذاریم چرک. مهم. مرده دیگه، یعنی بافت زنده دیگه نیست، حیات درش متوقف شده و همین حیاتی که اینجا متوقف شده، گویی انگار توی این بافت چیز کرده، جلوی تغذیه بافت رو گرفته، جلو فضای دیگر رو گرفته، اونجا درد ایجاد میشه، با بدن داره هی بهش واکنش نشون میده و چیزی که ما داریم در واقع به اون انسداد و به اون احتقان اون مرگی که رخ داده دیگه، اکسیژن نیست، خون رسانی نیست، اتفاق افتاده. اه، توی بدن خیلی ساده ما یه نیشتر میزنیم تا این چرک خارج شه. بعد این چرک کامل خارج نمیشه، یعنی بقیه چرکی که روی بافته قدرت خروج رو به واسطه خودش نداره. ما با انگشتان با فشار بغلش اجازه میدیم کامل تخلیه شه. بعضی مواقع اون زیر انقدر این سنگین شده و بسته شده که باز هم جریان حیات که جریان خونه درش دیده نمیشه. ما میریم با یک وسیله به اسم که ما باش کورتاژ میکنیم، این باف رو میتراشیم از کف و وقتی این باف تراشیده میشه، خون توی فضا میاد و بقیه ترمیم توسط خود بدن داره انجام میشه. ما نهایتا در بهترین نقطه بعد از تمیز کردن رو زخم رو هم روش رو یه بخیه میزنیم، میبندیم که در واقع چیزی وارد بدن اضافه نشود و بدن از زیر خودش همه رو ترمیم میکنه.
چون خون برمیگرده، سلولای خونی برمیگرده. یعنی وقتی داریم نگاه میکنیم سیستم بی اندازه هوشمنده. من میرم میگم رفتم آقای دکتر خوبش کرد. آقای دکتر خوبش نکرد. آقای دکتر کمک کرد که بدن تو دوباره معجزه هیلینگ رو از خودش نشون بده. در روان ما هم و در درون ما هم و سیستم عصبی ما هم ما همچین مکانیزمی رو داریم. موجود انسانی از لحظه که وارد زندگی می شود به دلیل تغییراتی که شروع می شود در حال تغییر فرمه. همیشه و همیشه، تا تبدیل به یه جنین بشه، تا تبدیل به یک نوزاد بشه، تا تبدیل به یک کودک خردسال بشه، تبدیل شود تبدیل شود تا روزی که می میرد و تبدیل می شود به بخشی از این جهان که ازش اومده بود. تغییر فرمه، ترانسفورم داره انجام میشه. تو هر ترانسفورمی شما از یک فضا به فضای دیگه جابجا میشه. حالا بعضی شما اومدیم این در این تغییر شکل گفتیم مثلا بلوغ زایمان، اما از همون لحظه اول که این داره شروع میشه، اه، زندگی به صورت یک نطفه نفس به نفس مرگ میاد، یعنی همون لحظه هم میتونه از بین بره. آسیب پذیره. آسیب پذیر بودن ضعیف بودن نیست، بخشی از ساختار حیات انسانی ما به بسیاری از موجودات روی کره خاکی که ما به راحتی میتونیم آسیب ببینیم. به راحتی یه ویروس کوچیک اومد کل دنیا رو خوابون. درست؟ چند سال. چند سال. به همین دلیل انگار در زندگی قاعده برای این است که آن زندگی بزرگتر زندگی کوچکتر رو در آغوش میگیره و همدلانه کمک میکنه که اون زندگی رشد کنه در درونش. انگار عشق معناش مراقبته و مراقبت یعنی هوشیار. کلمه مراقبه یعنی هوشیاری به زندگی که در جریانه و از هوشیاری ما به اون زندگی که در جریان خردی در درون ما رشد میکنه، درکی در درون ما رشد میکنه که رفتار بیرونش تبدیل به مراقبت میشه. این موجوده به این پیچیدگی که از یک سلول که شروع میشه تا به امروز آدمی که شما یا من هستیم و اینجا نشستیم، بدون اینکه آگاه باشیم میلیون ها فعل و انفعال و فنامن در بدن ما در این لحظه داره رخ میده که هر یه دونش رو اگه شما در جزئیات بشناسین یه معجزه شگفتیه و اون یه دونه سلول تونسته تقسیم بشود به این میلیون ها سلولی که بدن منه و دقیقا هر سلولی انگار بر اساس ژنتیک و کدینگ هایی که در درونش در طول میلیاردها سال تکاملی که رخ داده وجود داره میداند که این میره بافت ریه میشه، اون میره بافت قلب میشه، میره بافت بینی میشه، اون میره بافت چشم میشه و همه اینها از ریشه های مشترک میان. یعنی شما گاهی اوقات میبینید که چون در واقع سگمنتی اون بخشی که توی جنین تبدیل میشود به فک و قلب از یه جای نشأت میگیره، شما میبینید بسیاری از دردهایی که هنگام سکته قلبی رخ میده تو فک احساس میشه. چه جالب. آه. و شاید خیلی سخت باشه براتون باور کنید که ما چیزی نزدیک 40,000 نورون یا سلول عصبی در قلب داریم که جدای از هر مرکز دیگه به حفظ این ضربان داره کمک میکنه خودش. و مغز خیلی بیشتر از قلب تاثیر میذاره، بیشتر از اونی که بتونه روش تأثیر میگیره، بیشتر از اینه که بتونه روی قلب تأثیر بذاره آه. در یعنی امور حیاتی. بیشتر تاثیر میذاره رو مغز. اوکی. و تمام این سیستم حیاتی در تمام بخش‌های مختلف سیستم‌های مراقبتی داره.
شما گاهی اوقات توی پارک نشستین همراه سگتون، سگتون داره یه کاری میکنه و شما هم احتمالا مثلا دارید با سرش کرده داره بو میکنه تو چمنا رو و شما هم اون کنار نشستین، یک بار اون سر سگ آه. این سگ اصلا مشغول یه کار دیگه بود ولی سیستم به یک باره انگار با پیام هایی که از محیط بهش میرسه، یکی از احساساش یا بویایی یا شنواییش یا بیناییش یا پوستش یا لرزش روی زمین یا دستاش، تو هر موجودی به یه شکل توسط گیرنده های عصبی که ما در واقع وقتی میخوایم صحبت کنیم میگیم انتروسپشن ها یا گیرنده های درونی که در سطح پوست وجود داره و خیلی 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 عمیقتر دقیقتر و طبیعیتر داره رفتار میکنه، میتونه خیلی خطرها رو دیتک کنه، تشخیص بده، تفاوت بده. راست این موجود بسیار هوشمند. ما هم از این برخورداریم، اما انقدر ارتباطمون قطعه با حیاتی که در درونمون هست بعضی موقع نمیفهم اون چیزی که شما گفتین در مورد هر تصمیمی. ما اگر برگردیم به تصمیمات گذشتمون میبینیم اون جاهایی که ته دلمون قرص و قرص بوده، ته دلمون قرص و قرص، یعنی از درون حس میکردیم که این چیزه که من میخوام، یعنی راه من انگار، این مال منه، اینجا که میام خوشحالم، این کاری که دارم میکنم عالیه. آه. اما خیلی وقتا لرزونه، مطمئنه یه چیز اون ته انگار مطمئن نیست و درست تو اون نقطه شما اصلا بهش توجه نمیکنید، چون کاری رو که ذهنتون، اطلاعاتی که گرفتین، مموریاتون خاصه داده هامون. هزاران چیز دیگه ای ممکن است اون لحظه مورد توجه شما باشه که اون رو چشپوشی میکنین و وقتی میرین توی اون مسیر متوجه میشین که او درست فهمیده بودم، چه مثبتش چه منفیش. اوکی. جامعه مدرن ما رو خیلی از خودمون غریبه کرده، انقدری که برای کوچکترین چیزها نیازمند انگار یه کسی هستی. من فکر میکنم مثلا در مورد خانواده درمانی، خب من تخصصشو دارم اینا، من فکر میکنم سالیان سال خانواده ها دارن مسیر خودشون رو میرن با مشکلاتی که هست، بس اونا خودشون از دانش و خردهای بسیاری برخوردارن. مهم این است که مثل یک باغبانی اجازه بده این خودش روش، این ساختار، این گیاهی که آسیب دیده حمایت کنه، مراقبت کنه که این خودش رشد کنه. پس با این نوع نگاه که ما در واقع بهش میگیم نگاهی که راجرز به درمان روانشناسی داشت که میگفت حیات در درون خودش قدرت ترمیم خودش رو دارد، فقط باید تسهیل کنیم، باز کنیم اون جایی که خفه شده رو کمک کنیم چیز بکنیم. وقتی خودش به جریان بیفتد خودش در درون خودش هیلینگ ایجاد. با این فلسفه، با این نگاهی که در واقع داری بهش انجام میدیم، موجود زنده یک داینامیک بسیار پیچیده، یک تعامل و حرکت بسیار پیچیده بین فیزیولوژی شامل اعصاب، نمیدونم عروق، مایچه‌ها، هورمون ها که هر کدومش، یعنی شما قند خونتون بیاد پایین یه جور دیگه پاسخ میدین، قند خونتون بره بالا یه جور، آدرنالین بره یه جور، یعنی در این حد، تا این حد ریز میتونه تاثیر بذاره. افکارتون که در واقع اه، چرخی از تصاویری هست که تکرار و تکرار و تکرار میشه و شما اه، بهش آگاه نیستین و خودتون اصلا فکر میکنین اونین. اوکی. یعنی نمیتونین تفکیک کنین خودتون. یا بدنتون که انگار اینقدر جزئی از شماست که شما متوجه نمیشین که بدنتون رو دارین و
بیوشیمی توی خونتون، سنسیشن ها، اعصاب، عضلات، پیام های میلیاردها سلول که در بدن در حرکتن، توی خودشون زندن، با مغز در ارتباطن، سیستم های کنترلی داره. بسیار ریزمنده. از عقبه پزشکی میام. خیلی خوب میشناسم که بدن انسان چجوریه. خیلی راحت میشه فهمید که موجود به چنین هوشمندی احتمالا سیستمی برای ترمیم خودش داره و اینکه چجوری بتونیم این رو فعالش بکنیم سوال اساسی است. برای نیاز داریم افکار رو بشناسیم، پروسه تینکینگ رو بشناسیم، سیستم عصبی رو بشناسیم، فلسفه رو به عنوان معنای فلسفه که در واقع ما فیلاسوفی که داریم میگیم، به معنای خرد، در واقع ما دوست داریم، دوست دارندگان خرد. درست. خرد یک تجربه درونی بیشتر از دانشه. من ممکنه بدونم که اه، یه سری دانش در مورد یه سری چیزهایی داشته باشم، اما خردمند گویی آن است که تمامی این دانش ها رو به عمقی بسیار در درون خودش بلند کرده، قاطی کرده و دیگر بدون فکر کردن دارد انجام میدهد. انگار خود آن شده است. اوکی؟ این خرد درونی، این آگاهی که ما میخواهیم بهش برسیم، فقط کلید راهش این است که ما باید آگاه بشیم. شناخته بشیم، سیستم عصبی رو بشناسیم، روش های و دانش به کمک ما امروز اومده. ما نوروساینس رو میدونیم، ما علوم شناختی، رفتاری، مغزی، هیجانی رو میدونیم، ما علوم پزشکی رو داریم، ما سیستم های عصبی رو امروز بیشتر میتونیم رصد کنیم. ما از طریق سیستم های بررسی و تحلیل و در واقع آزمایش و خطا میتوانیم بسیاری از چیزهای درک کنیم که قبلا در فلسفه و علوم قدیمی و در فیزیک و شاید در شیمی، در همه جایی که داریم نگاه میکنیم رگه هایش دیده میشده، از فیزیک کوانتوم تو شیمی که پایه بیوشیمی بوده، نمیدونم اقتصاد رفتاری، اقتصاد، یعنی همه انگار یک پیوستگی وسط همین وجود داره و اون این است که همه اینا در اطراف شناخت حیات رخ داده و ما داریم این کار رو انجام میدیم و ما اگه بتوانیم این مسیرها رو با هم پیوند بدیم میتوانیم به روش های جدیدی برسیم. این نوع نگاه برای من انگیزه شد که چندین چیز رو با هم دیگه بلند کنم و از طریق، یعنی قاطی کنم و از طریق یک تجربه اه، حضوری در درون خود فرد، توسط خود فرد، با راهنمایی من تبدیل به یک خرد درونی بشود. اگر این مسیرها رو بتونیم با هم ادغام کنیم، چه چیزهای پایه ما بوده است؟ در وهله اول علوم نوروساینس، یعنی علومی که ما در واقع علومی هستن، علوم اعصاب هستن، اه، علوم رفتاری، شناخت هیجانات، ادراک سنسیشن، شناخت کانشسنس، فلسفه در ابعاد مختلفش. فلسفه چیزی پیچیده نیست. فلسفه همین چیزی است که ما میگیم هر چیزی به ضد خودش تبدیل می شود و در درون تاریک ترین نقاطی روشن وجود دارد، مثل یین و یانگ، و در روشنترین فضاها در طبیع زندگی باز نقاط تاریکی از سپیده و نور از تو تاریکی در میاد و در دل خودش روز شب رو پرورش میده. به این معانی که داریم نگاه میکنیم، مراقبه های مدیتیشن های ویپاسانا که بر اصل و اساس عدم چسبندگی و اصل ناپایداری فرم گرفته، سوماتیک اکسپریانسینگ که در واقع نوع درمان های جدید که با بیس نوروساینس و علوم اعصاب و شناخت فرم گرفته، ایموشن فوکس تراپی که بر در واقع رویکرد درمانی مستقر شده که کمک میکند که از طریق هیجانات، شناخت و تجربه بدنی اینا به هم متصل بشه.
از فیزیک کوانتوم، تجربه آگاهی، کانشسنس آف کانشسنس، نوعی درمان ها به عنوان کامپشن فوکس تراپی که به معنای در واقع درمان های متمرکز بر شفقت شاید شناخته بشه، ولی کامپشن اینجا به معنای شفقت نیست، به معنای آگاهی از آگاهی است، ورطه و یا تجربه از بودن که در آزادی مطلق میتونه رخ بده و در صلح کامل. و دیدگاه مختلفی داره درش میکنه و همه اینا برای چی فرم گرفته؟ برای آسیب. آسیب چه چیزیست؟ آسیب یعنی اینی که اتفاقی در بیرون افتاده، تراما، آسیب. این خیلی کلمه چیزی در بیرون موجود زنده اتفاق افتاده و حسی در درون اون هولد شده، حبس شده و بعد یعنی رخ داده اما برگشتش رخ نداده. یعنی این حس رفته به درون تجربه موجود زنده، باز میگم به درون تجربه موجود زنده که شامل خیلی چیزا هست، ولی برگشتش رخ نداده، برای این مسیر کامل نشده. اونم در چه زمانی؟ در زمانی که یک شاهد همدل هم حضور نداشته، اون زندگی بزرگتر. یعنی این ترامایی که اتفاق افتاده ممکنه حتما بسته به تجربیات و درون هر کس متفاوته و شاهد همدلم نبوده. و این میتونه یه تصادف باشه، یه تصادف خیلی ساده. پشت چراغ وایساده داشتم موسیقی گوش میکردم، چشمام بسته بود و یک مرتبه یک موتور، یک ماشین از پشت من میخوره. درست؟ سیستم تعادلش رو از دست میده، در اون لحظه مغز تمام مراکز شناختی رو قطع میکنه در کسری از ثانیه. درست؟ بعد چون شما تعادلتون برخورد کرده، بر اساس یک در واقع کدینگ ژنتیکی مغز تشخیص میده که تو این نقطه، به خیلی جالب، با صفر کردن عضلات داره در واقع کمک میکنه که احشای داخلی آسیب نخورن. یک واکنش تکاملی چیزه. بنابراین وقتی داره پرت میشه کاملا بدن در حالت انقباضه، سیستم یک دفعه، سیستم عصبی که در آرامش داشت چیز میکرد، یک دفعه اوورول میشه، یعنی پر میشه، سنگین میشه از تنش و سیستم به راه میفته برای ادامه حیات. یعنی باید حیات رو حفظ کنه کل این موجود زنده. اوکی؟ برای تمام امور آشغال و به در نخور و غیر مهم جز خود زندگی، یعنی هیچی مهمتر نیست برای زندگی جز خودش. زندگی هدفش خودشه، اصلا چیز دیگه ای نیست. بقیهش نشستیم داستان برای هم تعریف میکنیم. در اون نقطه بدن تمامی این شناخت و این سیستم ها و اینا همه قطع میشه و تمام کنترل حیات ما خودش توسط یک مجموعه سیستم عصبی که ما بهش میگیم سیستم عصبی خودمختار، که در دو شکل هم مثل همه چیزهای دیگه در دنیا دو شکل داره. یه شکلی که در واقع برای فعالیت و مراقبت از زندگی و تلاش و جایی که خطر هست و باید چیز بکنه، در واقع سیستم سمپاتیک، و یه سیستمی در مقابلش هست که به سمت پایین میبره، به سمت آرامش میبره، به سمت سکون میبره. این دوتا سیستم به عهده میگیرن اعمال و رفتار رو در اون لحظات و کل بخشا آف میشه. و شما به همین دلیل در یک تجربه هستی که شناخت زیاد باش ارتباط نداره، فقط داره توی مموری های شما، مثل مموری های دیگه ای که در زندگی وجود داشته است، داره ثبت میشه برای لحظاتی. یعنی شما حتی اون لحظه که در صورتتون به سمت آسفالت میره رو چشمتون داره پیغاما رو میگیره، ولی دیگه پردازش نمیشه و شما هیچ عکس العملی نداره. انگار بدن سعی میکند با فریز شدن و دمام داره کمک میکنه حیات رو برای لحظاتی بتونه تا اونجایی که میتونه مقاوم نگه دارد تا ببینه بالاخره بعد چی کار کرد، وضعیت کجا میرسه. درست؟ و اون ضربه و لحظه که خوردن روی زمین، اینا به کسری از ثانیه داره میذاره، شما همه رو دارین حس میکنین.
میخورین زمین توی اون لحظه و تمام بدن شما و درونتون خالی، در حال لرزش، جون، یعنی اصلا تمام سیستم، یعنی سیستم در یک لحظه انرژی که در اون تماما استفاده که برای این فضا. و شما چیزی که دارین تجربه میکنین ما در کلاممون میگیم helplessness یا استیصال. و کلمه انگلیسیش خیلی جالبه، helpless، کمکی نیست. بنابراین سیستم انگار داره مرگ رو تجربه میکنه، در ماکزیموم عدم فعالیت قرار میگیره و دی اکتیویشن قرار میگیره و بدن داره اون فضا رو تجربه میکنه. و بعضی موقع انقدر این تجربه دردناکه که سیستم هوشیاری قطع میشه که دیگه تجربهش نکنه. اوکی. شما فردا که میان تو خیابون، حالا خوب بشین اصلا سوسایش، فقط حس کنین که بدنتون چجوری از پشتش میترسه. بعد ببینین چجوری از درونتون دلهوره میاد بالا تو قلبتون تو سینه‌تون پخش میشه. حتی اینجا که نشستی با اینکه میدونی الان هیچ چی پشت نیست، ولی اون خالی بودن اون حسای پشت گودی کمرتون اینا رو داری حس میکنی. من اصلا تو بدن شما نیستم، اون فقط دارم ریپورت میکنم اون چیزی رو که به صورت طبیعی داره اتفاق میفته. و بعد متوجه بشه مموری ما چه قدرتی داره، چیزی که حتی اتفاق نیفتاد من برای شما تعریف کردم و گویی شما همین الان این تروما رو داشتید. ولی سیستم میدونه، سیستم مغز و اعصاب اینو میدونه. به همین دلیل که مثلا ما در کسایی که در واقع قربانیان آزارهای جنسی هستن، و من در مورد ایران و کشورمون من همیشه میگم همیشه محیط ناامن بوده برای خانم ها. حتی راه رفتن ساده در خیابان، حتی راه رفتن ساده در خیابان، به خاطر اینکه آدم ها نمیتونن ایمپاتی کنن خودشون رو بذارن جای یک زن و ببینن تو از کودکی همیشه در خطر زندگی کردی و حس کنی یه روز، دو روز، یه ماه، یه سال، دو سال، سه سال، 4 سال، 5 سال، و بعد این وسط ها یه جای آسیبم خوردی، واقعا دیگه آسیبش هم خوردی، آسیب عمیق خوردی دیگه، در حد تهدید و این فضا نیست. بعد وقتی که توی تاکسی نشستین یک آقای دستشو میذاره رو پای شما یک بار فلج میشه. حالا بهش بگو از خودت دفاع کن، پسش بزن. توی خودش داره میجنگه، روح داره آزار میبینه، تمام وجودش شاید بشود خشم، بدن فریزه. چرا؟ چون تو اون اتفاقی هم که اونجا افتاده بود، به طور مثال نمیدونم 2 نفر، 3 نفر، یه نفر آزاری داده بود، کسی هم به داد نرسیده، کسی هم حرفشو نشنیده، هیچ همدلی هم اسمش شنیده محکومش و کرده بعد این. اون اتفاق داره بهش میفته، شما فکر میکنی به عنوان یه انسان چی کار میکنی؟ و تمام بدنت سفته و میخوای نگاه نکنی، چشاتو برگردونی فقط برای اینکه حس نکنی. این اسم میمونه، با این مموری میمونه، خاطرش در مغز، بخشای فیزیولوژیکش، ادراکش، یعنی چند تا بخش داره. هسته مرکزیش ترسه، هیجان ترسه، در یه مکانی صورت گرفته، در یه موقعیتی صورت گرفته، ادراکی وجود داشت، مثلا غروب پاییز، من اصلا ممکنه غروب های پاییز روزها مثلا وقتی که پاییز میرسه همش احساس میکنم به هم ریختم، چون بدن اون غروب پاییز رو که این اتفاق توش افتاده انگار یکی از المان های این مموری خاطر است نزدیک میشه. هر چیزی میتونه اونو بیاره بالا براش. جایی که قرار میگیرم وسط یه سری غریبه دقیقا میتواند برای من تداعیگر اون نقطه باشد که هیچ کس برای من نبود. درست من نمیدونم چرا. خانمای همسن من موتوری مثلا. اینا رو ببینید، یعنی ادراک ما، موقعیت، اینا بعد باعث می شود که سیستم فیزیولوژی ما
ایموشنال اروزال داشته باشیم، یعنی در واقع برانگیختگی هیجانی داشته باشیم، چه تنفسمون، چه قلبمون، چه بیوشیمیمون. به محضی که اون میاد یه دفعه شما می‌بینید اومد بالا، تمام اینا شروع کرد فعال عین همان وقت. درست؟ اک... اکشن تندنسی ایجاد میکنه، یعنی اون موقع اگر اینجوری بودین دوباره اینجوری میشین، اگه اون موقع اینجوری بودین دوباره اینجوری میشین. درست؟ یعنی میل و احتمالاً به یک ادراک شناختی همه اینها ختم میشه که من از پسش بر نمیام. پشتش هم احتمالاً در واقع احساس ناتوان. خب اونجا هم که دستشو میذاره پا، همین داره میاد بالا. یعنی من اینه که وای نکنه این آبرو میره، هزار فکر ممکن اتفاق بیفته، من اصلا با اونا کار ندارم. اینها بعدا اتفاق میفته. میخوایم بدونید چرا؟ به خاطر اینه که تمام این حرفایی که من زدم اصلا نمیدونم از کجا در اومد. شما میدونین حرفایی که داشتین میزدین از کجا داره میاد؟ چجوری این سیکونس ها رو میشناسین؟ چی شده است که یه ادراک اینجوری داره تبدیل به کلمه میشه؟ نمیدونم. اصلا انگار که یه تلنگری به قول شما همه چی رو میاره بالا، ولی نمیدونیم چطوری میشه. بنابراین در مسئله تراما، فقط تو همون نقطه که شما روی زمین افتاده بودین و سیستم عصبی تو این حد اوورولم شده بود، یعنی فشار و بار روش انقدر سنگین شد انگار داره خفه میشه، داره باز له میشه اون زیر و دیگه سیستم نمیتونه تحمل کنه، ممکنه کاملا دی اکتیو بشه، یعنی قش کنه، از حال بره یا فرام بشود که دیگه هوشیاری قطع شه تا سیستم بتونه همه انرژی ها رو به مینیموم برسونه و در واقع پایه ترین تلاشش رو برای حیات بکنه، بسیار هوشمندانه. ولی همون موقع ممکن است یه خانم دکتری همون لحظه برسه، بیاد بالا سرت، درست هم قبل از بیوشن، بهت بگه اوکی من پزشکم اینجام، همه چی خوبه، هیچی نشد، و سر تو رو بگیره تو بغلش و سیستم برمیگرده. این اون خروج نرمی که یادتونه تعریف کردین جلسه پیش، اندینگش. اه، سیستم رو کمک میکنه یواش یواش یواش، وقتی که آمبولانس میاد ضربان قلبش و بدنش رو میگیرن و اینا رو داره نگاه میکنن، تعجب میکنن با یه ضربان بسیار قلب یک موجود اون لحظه با همدلی سر اونو بغل که میگه میدونم چقدر ترسیدی، میدونم چقدر درد داری، و انگار دنیای ایزوله و تنهای او رو در حال تجربه شدن میشکنه و او هم حضور داره اونجا باش. و بعد بدن انگار فرصت اینو پیدا میکنه که حالا دوباره آسیب پذیری خودش رو تجربه کنه، درد، اون فضاها، احساسات، ترساش، خیلی ترسی شروع میکنه گریه کردن، تخلیه کردن، انگار اون برمیگرده چون حالا امنه. آسیب پذیری نمیتونه مقابل ناامنی رخ بده. شما جایی میتونین آسیب پذیری خودتون رو نشون بدین که احساس امنیت کرده باشین، و این تو اتاق درمان انشالله که درمانگرهای امنی هم حضور دارن این اتفاق میتونه بیفت، میتواند بیفتد اگر انسانی داره. ولی ما نیاز داریم که تو اون اتفاقات این میشد، اگر اینا میشد تبدیل به آسیب نمیشد به این شکل که بدن مرتبا در حالت جنگ و گریز باقی بماند، که گویی انگار هر لحظه اون خطر هست و بدن باید یه جوری خودشو بتونه این مسئله رو حل کنه، یه راه حلی براش پیدا کنه. بنابراین ما متوجه ناخودآگاه تو رفتارامون تکرار میشه. چه شکلی؟ یک بچه با یک مادر کنترلگر سرزنشگری بزرگ میشه و همیشه ترس از ترس شدن داره و بزرگترین فضاش این است که شاید آرزوش در سالیان بعد این باشه کاش که هیچ وقت اینقدر آسیب پذیر نبودم که هر موقع دردم میکنه اینقدر دردم بگیره. بعد ممکن است ناخودآگاه بکشونتش توی رابطه ای
با کسی که دقیقا همین شکلیه و امیدوار باشه ناخودآگاه این بار مغز بتونه یه راه حلی پیدا کند، یه غلبه پیدا کند و نه تنها پیدا نمیکنه که دقیقا دوباره عینا صدمه میخوره، بدن فریزه، سیستم هیجانی داغونه. این ایمپاتی میخواد نه جنگ، این مراقبت میخواد نه تعارض، ولی خودش رو میکشونه تو تعارض برای اینکه بتونه اون تعارض رو حل کنه. مهم. در واقع یه انگار بار خوبش سیستم کنه. عصبی میخواد یه راهی براش پیدا کنه، ولی یعنی تعارضا بیشتر و بیشتر میشه. آره، شما یه مثالی هم زدین در همون پایان، گفتید که برای شما اتفاقای یکسان نمیفته، واکنش شماست که همونه همیشه. الان این هم همون اتفاقیه که هی میفته و هی میفته و هی میفته. و تو این نقطه است که شما میگه چرا این اتفاق تو زندگی اینقدر بر من میفته و متوجهش نیستی و یادتون نمیاد که چه ریشه های قدیمی تر، خاطرات قدیمی تری سیستم عصبی دارد و او فراموش نمی کند، اون همچنان دنبال این است که این راه رو پیدا بکنه و این تمام نمیشه تا اون احساساتی که رفته تو بیرون بیاد، رخ بده و تو ازش آگاه بشی، اما این بار به عنوان یک شاهد همدل عادل آگاه میانه و انگار گویی تو در درون خودت به شفای خودت برمیخیزه. خیلی پیچیدگی های علمی داره، من الان نمیخوام برم سراغش، ولی ترجیح میدم در یه فرصت دیگه که انشاءالله تو جلسات بعد باشه مقداری هم در مورد اونها صحبت کنم تا اون چیزی که اینجا گفتم برای افراد به خوبی فهم بشه و شاید دعوتشون کنه یک بار دیگر از روز اول دوباره با این آگاهی سطوح عمیقتری از خودشون رو میونه همون تمریناتی که قبلا انجام شده دوباره تجربه کنن. یعنی وقتی که ما این اطلاعات رو میدونیم، من یادمه که توی اون درمان سی شبه سی روزه ما هی برگشتیم. حالا من خیلی تروماهای یادداشت شده نداشتم، به خاطر اینکه خب قبلش دوره درمان رو گذرونده بودم. ولی مثلا اون یکی که یادم اومد و خیلی هم اخیر بود و اینا، حالا و هر بار فکر کردم که مثلا چه تجربه خوبیه، چه تمرین خوبیه که ما بگیم که خب حالا این یک شاهد همدلی وجود داره، بیا دوباره ببینیمش. یک نفر اونجا هست که بهت میگه It's okay, I'm here. و همیشه یکی هست اونجا و این بسیار بسیار یک فضای اه، همدلی و امنی فراهم میکنه که آدم بتونه آسیب پذیر باشه. خب من یکی از اون آدمایی هستم که آسیب پذیر بودن برام بسیار دشواره، یعنی باید تمرین کنم که اشکال نداره که آسیب پذیر باشی. اما اونجا اتفاقی که افتاد این که یه اعتمادی شکل میگیره که تو هر کاری کنی خوبی، یعنی احساس بد داشته باشی خوبی، مثل جمع شفا پیدا نکنی خوبی، افکارت بیاد و هی مزاحم این درمان بشه باز خوبی، فقط آگاه باش که تو هستی. و این یک، به قول شما بازم من نقل میکنم از اون جلسه آخری که خودت هستی که اون عشق بی قید و شرطی رو که فقط توی مدت کوتاهی مادر یا یک والد مراقب میتونسته بهت بده تو بچگی و نداشتی، الان فقط خودت هستی که به خودت میدی. یعنی وقتی که تو این مدت تو میبینی هر کاری کنی خوبی، این الگو میاد تو ذهنت که اشکال نداره تو خوبی، این کارو کردی ممکنه که راه تو نباشه ولی تو همچنان خوبی. و چه این خیلی تفاوتی میکند بین اون موتوری که خورد به کمر شما و اون تصویری که حتی به کمر شما نخورده بود همون تصویر رو داره ایجاد میکنه. و من الان میتونم به خودم بگم تو خوبی، حتی اگه یه روزی رفتی تو خیابون 14 ساله ای که موتوری زد پشتت و تو اون همه آسیب دیدی و ترسیدی بیای خونه بگی که بگن آقا تقصیر تو بوده، ترسیدی بری مدرسه بگی مرسی، ولی باز تو خوبی. یعنی به نظر من، برای من یکی از بزرگترین این درک ادراک خوبی که دارین داره بیان میکنین
با همدلی بوده. یعنی وقتی با خودتون نزدیک می شدین، خودتون رو حس میکردین، خودتون رو میفهمیدین، متوجه می شدین چرا این اتفاقات افتاده است. نه اینکه خودتون رو قضاوت کنین، نه اینکه با یک دیتاهای مرده در گذشته دارین لحظه رو بررسی میکنین، بلکه با آگاهی دارین از لحظه آگاه میشین و این با همدلی و درک صورت میگیره در مورد خودتون. مهم. و مهم. عجیب است که بعد احساس پس از احساس فید میشه و بعد متوجه میشین حتی اگر غمی، اندوهی یا هر چیزی هست، مهم. راحت تجربه میشه. این بزرگترین محصولیه که نمیدونم حالا الان به ذهنم میاد از این دوران من برداشتم از این 30 روز که یه الگوی اون بالا بود تو این 30 روز که هدایت میکرد من رو و میگفت که تو خوبی. و من الان انقدر تو اون الگو برام ملکه شده چون هر روز اتفاق افتاد و در یک حرکت جمعی بود که آدما می اومدن مشکلات مختلفشون رو میگفتن. من دیدم یه قسمت آخر شما پیام ها رو میخوندین و جواب میدادین و برای هر کدومش یک آغوش همدل بودین و من یاد گرفتم که میشه اینجوری بود. تو ممکنه کارایی بکنی که راه تو نباشه، انتخاب شاید راه تو نباشه، ولی همچنان تو خوبی. حتی اگه اشتباه بکنی این خیلی برام اه، کمک کرد که الان به خودم بگم که آره این اتفاق میفته، آره سخته، ولی تو خوبی. تو آدم بدی نیستی، تو بد نیستی، تو کم نیستی، تو شایسته ای و تو سزاوار خوبی هستی. و از همه مهمتر، نمادی از حیاتی. و بعد اون موقع متوجه میشه که حیات در همه اشکالش محترمه. همینی که شما میگی نماد یگانه ای از حیاتیم و اینکه هر کدومون فقط یک دونه. اونیک. به همین آره. دلیل بعد اون موقع کنجکاو میشین که زیبایی آدم ها رو ببینید. و مم. در تاریک ترین نقاط زیبایی های نهفته است. و وقتی شما زیبایی درون آدم ها رو میبینید، به آدم ها اجازه میدهید که زیبایی درون شما رو ببینن. و این حرکت که وقتی که ایجاد میشه در بین شما و اونا، انگار حیاتی به جریان میفته و هر دوی شما از آن سیراب میشه. درست. درست. ام، چیزی هست بخواین برای نه، امروز فکر اضافه کنم کنید؟ امروز دیگه آره بندیم و ادامه بعد انشالله در یه فرصت دیگه ادامه. باز ادامه میدیم. ممنون، متشکر. خیلی ممنون. خودتون باشین تا بعد.